یکی از آن سوالهایی که نسل امروز مدام از نسل پیشین میپرسد ساده اما بیرحمانه است. اینکه چرا در سال 57 همه پشت خمینی رفتند. میپرسند چه شد که چپ و راست، مذهبی و مارکسیست، لیبرال و ملیگرا همگی در یک بزنگاه تاریخی رهبری مردی را پذیرفتند که نه بیان شیوایی داشت، نه منش ملیگرایانه، نه حتی طرحی روشن برای آینده‌ای بهتر. زندگی من یک زندگی درخشانی نبود است که من حالا برای شما تعریف کنم. امروز دیدن سخنرانی‌های خمینی برای نسل جوان ایران مثل تماشای یک فیلم ترسناک است، از آنهایی که آخرش را می‌دانی ولی با هر دیدن متحیرتر می‌شوی. آنتنه هایی که هست صداها را از ریشه های درخت که در آب جوش بگذارن صدای هیاهو هست. اما واقعاً چه شد که مردی از حوزه با شعارهایی 14 قرن عقب‌تر از زمانش توانست میان تحصیل کردگان غرب دیده و چریک‌های سوسیالیست اعتبار و اجماع پیدا کند؟ اسلام جلو شهوات را میگیرد. اسلام نمیذارد که لخت برن توی این دریاها شنا کنن، پوستشون را میکنن. مدتی که من در نجف بودم فقط یک اعلامیه های گاهی صادر میکردیم و خمینی تا پیش از سال 56 یک روحانی تبعیدی بود، منزوی در نجف. نه در میان نیروهای مذهبی جایگاه ویژه‌ای داشت، نه در سیاست ایران اعتباری. حتی کتاب ولایت فقیهش هم جدی گرفته نمی‌شد. هیچ کس در محافل دانشگاهی روشنفکری خمینی را به عنوان رهبر آینده در ذهن نداشت، تصورش را هم نمی‌کرد. اما با شروع اعتراضات علیه دولت شاهنشاهی همه چیز تغییر کرد. اعتراضها از سال 56 آغاز شدند. قم، تبریز، یزد، تهران و به مرور شهرهای دیگر. و اپوزیسیون با آگاهی از ناتوانی خودش تشنه یک صدای قاطع بود. یک فرمانده، نه لزوماً خردمند، بلکه قاطع، نه لزوماً با برنامه، بلکه مسلط بر شعار. چهره‌ای کاریزماتیک که همه بتوانند زیر سایه‌اش جمع شوند. و روح الله خمینی دقیقاً همین را به آنها داد. بدون پیچیدگی، بدون ابهام. کارهایی که شاه کرده است میگفت نه به شاه، نه به سلطنت، نه به غرب. در التهاب فزاینده آن روزها خمینی با همین شعارها وارد میدان شد. و به جای شاه یک حکومت مستقل و ایران مستقل میخوام درست کنم. هنوز اما همه جریانها او را به عنوان رهبر نپذیرفته بودند. او فرصتی میخواست تا خود را به آنها تحمیل کند و آن فرصت وقتی رسید که به فرانسه رفت. ما اختیار کردیم که در خارج باشیم و ادای وظیفه شرعیه بکنیم. No interview, just picture. و در نوفل شاتو بازیگران حرفه‌ای را به دور خودش جمع کرد تا پیام‌هایش را بازنویسی کنند. به یک باره همان مردی که در نجف از احکام تعزیر و طهارت می‌گفت، در فرانسه از آزادی و دموکراسی و روابط بین‌المللی حرف زد. این رژیم ما با تمدن و مخالفت به هیچ وجه نداره. گفته میشد که ما میخوایم مملکت را به عقب برگردانیم. این مطلب بود است که شاه برای اینکه دست و پا بزند و خلاص بشد از این گرفتاری که دارد منتشر کرده. ما با جمیع آثار تمدن موافقیم و مایلیم که مملکت ما مجهز بشد به جمیع آثار تمدن، لکن نه به اون طور که شاه عمل کرد. اطراف خمینی را چهره‌های کراواتی و مدرن، چون ابراهیم یزدی، صادق قطبزاده و ابوالحسن بنی صدر رو تبایی گرفتند. مأموریتشان روشن بود: ترجمه حرفهای خمینی به زبانی که برای رسانه‌ها، چپ‌ها، لیبرال‌ها و حتی روشنفکران غربی قابل پذیرش باشد. Effectivement, nous sommes ce genre de rumeurs. مسائل اسلام را ترک کردن، هیچ مسائل کمونیستی در کار نیست. بنابراین شاه تهمت میزند
و دست میزند برای حفظ خودش. خود خمینی هم تا حدی از فضای حوزوی نجف جدا شد و خودش را وارد بازی تازه‌ای کرد. من میل دارم که یک مملکتی، یک سیستمی در ایران به وجود بیاد که برای همه طبقات خوب باشد. خمینی در نفل و شاتو دیگر از ولایت فقیه نمی گفت. می گفت آزادی هست، جمهوری هست، انتخابات هست، زنان رأی می دهند، همه آزادند. در اسلام احترام دارند و در نهایت اضافه می کرد اکثریت حکومت اسلامی را می خواهند. اما اصل حرفش یک چیز بود: شاه باید برود. شان بدون اینکه خودشون را خیلی زحمت بدهند باید برند تا ملت خودش تکلیف مملکت را تعیین کند. اگر او راست میگه که میخواد مصالحه کند، به خواست ملت عمل کند و او این است که او برود مشغول کاری دیگه بشد. گروه‌های اپوزیسیون هر کدام حرف‌های خمینی را به سلیقه خودشان تفسیر کردند. مارکسیست‌ها او را ضد امپریالیست دیدند. جبهه ملی می گفت شاید این روحانی آخوند خوب باشد. من مکرر اظهار کردم که در یک کشوری که 98% اون مسلمان هستند، اگر این مردم در یک انتخابات آزادی رأی بدهند و نمایندگان خودشون را انتخاب بکنند و حکومتی تشکیل بدهند که مورد موافقت اونها باشد، این حکومت به طبع اسلامی خواهد بود و با اون چه آیت الله خمینی بیان میکنن نباید تفاوت زیادی داشته باشه. بسم الله الرحمن الرحیم. نهضت آزادی خیال میکرد بعد از پیروزی کنترل امور را خودش به دست میگیرد و همه با این نگاه‌ها و امیدها پشت سر خمینی صف بستند. من سفارش میکنم به این ترتیب وحدت کلمه به قول خود خمینی شکل گرفت. این وحدت کلمه‌ای که شما دارید حفظ کنید. اما نه بر پایه فهم مشترک از آینده، بلکه زیر سایه یک سوء تفاهم دست جمعی و یک هدف: سرنگونی دولت شاهنشاهی. باید وحدت کلمه داشته باش. وجهه ما یکی باش. الله. جبهه ملی توانست توان خود را در جذب نیروهای لیبرال به کمپ صرف کند. نهضت آزادی توانست نفوذش در میان کارمندان و کارکنان دولتی را به سود خمینی به کار برد. چریک‌های فدایی خلق و مجاهدین دانشگاه‌ها و جوانان را برای حمایت از خمینی و رهبری او به خط کردند. در نتیجه خمینی در کمتر از 1 سال بر صدر اپوزیسیون قرار گرفت و سخنگو و رهبر و فرمانده همه این گروه‌ها شد. اغلب گروه‌های اپوزیسیون باورمند به تئوری معروف هدف وسیله را توجیه می‌کند بودند و البته هدفشان سرنگونی دولت شاهنشاهی بود. آنها برای رسیدن به این هدف خمینی را وسیله دیدند، ناآگاه از اینکه آنها خود وسیله و ابزار تحقق رویای خمینی بودند، رویای حکومت ولایت فقیه. اما در دل این تجربه تلخ یک درس راهبردی برای ایرانی‌ها باقی مانده، برای امروز، برای وضعیت فعلی، اگر تصمیمی برای درس گرفتن باشد. آنچه خمینی داشت نه تخصص بود نه برنامه، فقط یک چیز داشت: اراده اجماع سازی و بسیج عمومی. او با کمک اطرافیانش زبان خود را با مخاطبش تنظیم کرد، یک پیام واحد ساخت و خودش را محور کرد. باقی جریانات سیاسی هم به جای ساختن آلترناتیو پذیرفتند که فعلاً از این نردبان بالا بروند. نردبانی که ابتدا آنها را بالا برد اما بعد یکی یکی به پایین انداخت. اشتباه آنها نه در پذیرش رهبری یک فرد بلکه انتخاب فرد نامناسب بود. کافی بود کتاب خمینی و رویای حکومت فقیهش را می‌خواندند تا بتوانند آینده را ببینند.
اما نخواندند و یا ترجیح دادند نخوانند. اشتباهی مهلک که 47 سال است ایران بهایش را می‌دهد. اما همین اشتباه امروز می‌تواند چراغ راه باشد. اگر چیزی از آن تجربه باید آموخت، این است که در لحظه‌های انقلابی ملت‌ها تنها با یک اجماع و همکاری نجات پیدا می‌کنند. در روزهایی که جمهوری اسلامی به شدت متزلزل شده و در ضعیف‌ترین روزهای خودش به سر می‌برد، اپوزیسیون فرصت دارد تا حول حداقل‌هایی روشن به خود شکل دهد. گرد باور به ایران واحد، حاکمیت قانون، دموکراسی سکولار و باور به پایان جمهوری اسلامی. با باور به این چند مورد، اپوزیسیون نه فقط می‌تواند اعتماد و همصدایی را تمرین کند، بلکه اجماعی حقیقی، مستحکم و ملی بسازد. در غیر این صورت باید آماده باشد با همان لحن تندی توسط نسل‌های بعد خطاب شود که امروز نسل‌های پیشین بابت اشتباه 57 بازخواست می‌شوند. Lecture of Ayatollah will be tonight between 11 a.m. and 11 p.m. and 1 a.m.